صبا چیزی میخوای؟ صبا چی شده؟ برو بیرون. خب بگو چی شده؟ چی میخوای؟ مگه نشنیدی چی گفتم؟ از اینجا برو بیرون. برو بیرون. یعنی چی؟ دارم واسه شاهرخ چایی درست میکنم. اوه، چایی درست میکنی؟ برای شاهرخ؟ حالا درست کن. چای درست کن. داری میسوزی؟ منم خیلی میسوزم. چی شده؟ چای درست کن. حالا چای درست کن. چی شده؟ چی کار میکنی؟ فلش کن. صبا برو عقب. مگه دیوانه شدی؟ حالت خوبه؟ وای خدای من، چرا زودتر صدام نکردی؟ این چه کاریه کردی صبا؟ بیا زویا، بام شکنر. شاهرخ، خفه شو. ببین چی میگم. ببخشید، خدا رو شکر به موقع رسیدم، وگرنه معلوم نیست چی کار میکرد. یکم بذار همینطوری بمونه. معلوم نیست صبا چه شده. تا حالا کسی ها اینطوری اذیت نکرده بود. فکر کنم باید با دکترش حرف بزنم. ببین، دیگه یکم بیشتر حواستو جمع کن. معلوم نیست دیگه چی کار کنه. سمیر رو هم بهش نده، بهش اعتباری نیست. نگران نباش، حواسم به همه چیه. اینم یه زخم کوچیکه، خوب میشه. شاهرخ صبا آب کتری رو ریخته رو دستش. چی؟ آره پسرم، زود باش. خدا. من قول داده بودم که هیچ وقت نمیذارم آسیبی ببینه. همه چی رو خراب کردم. چقدر بد دعواش کردم. این تو حال خودش نبود، ولی من باید خودم رو کنترل میکردم. قصه نخور شاهرخ، همه چی درست میشه. عصبانیتشو دیدم، نفرتشو خیلی دیدم، ولی نمیتونم تو این حال ببینمش. सजना वे दिल नया लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नया सजदा वे रावा चकलो के तेरा